رسیدیم به ایستگاه 16. در ایستگاه 16 هم قرار هست که اسب در برابر پیاده حالتهای مختلفش رو ببینیم، دژهای مهمش رو، اسب در برابر پیاده ستون رخ و همچنین اسب در برابر ستون اسب و دفاع اسب از پیاده خودی. سلام، من مهرداد آهوران هستم، مربی و استاد بین‌المللی فدراسیون جهانی شطرنج و مدیر و مؤسس مدرسه شطرنج آهوران. خوشحالم که در خدمت شما هستم با فصل 16 از کتاب در شطرنج متحول شوید. خب بریم به سراغ دیاگرام های امروز و ببینیم که اسب در برابر پیاده قرار هست که چه واکنش هایی رو نشون بده. خب توی این مثال نوبت حرکت با سفید هست و در اولین وضعیت مشاهده می‌فرمایید که سفید شاهش رو نزدیک میکنه به پیاده از خونه 3-6 و همین حرکت موجب میشه تا بتونه نتیجه مساوی رو از آن خودش بکنه. خب اسب از خونه E4 دفاع میکنه و از پیاده. بعد از اینکه شاه به خونه D5 آمد، اسب به خونه G5 حرکت میکنه. اولین پیاده زده میشه. ملاحظه میفرمایید شاه سیاه در این صحنه دور هست از پیاده های خودی. خب اسب میاد به سراغ پیاده H2 و پیاده رونده H3 رو در حقیقت میخواد راهی خانه ترفی بکنه. ببینیم آیا موفق میشه یا نه. شاه سفید موقعیت بسیار خوبی داره، سریعا خودش رو به سمت پیاده نزدیک میکنه. بعد از اینکه اسب به خانه G4 آمد، شاه به خونه F3 رسیده. حالا شاه سیاه وارد عمل میشه، نزدیک میشه شاه به خونه G3 پیاده H2 و در این بازی شاه به موقع خودش رو به خونه G2 و H1 رسوند و نتیجه مساوی رو میتونه از آن خودش بکنه. با همدیگه بریم مثالهای بیشتری رو ببینیم و در مثالهای بعدی ببینیم که چه اتفاقی افتاده. خب بریم به سراغ مثال بعدی. پیاده رخ عملا حریف ناخوشایندی هست برای اسب، چرا که اسب فقط از یک طرف میتونه پیاده رخ رو مورد حمله قرار بده یا اون رو متوقف کنه. خب با این حال تساوی در صورتی میسر میشه که اسب به موقع بتونه پیاده رو قبل از رسیدن به عرض هفتم و یا عرض دوم مسدود بکنه. خب در این وضعیت کنترل خانه H2 از G4 هدف سفید هست. ببینیم چه اتفاقی افتاده در این بازی. اسب به خونه E5 میاد و خب اگر که شاه به خونه F4 بیاد، از خونه G6 چنگال یا حمله جناقی اسب باعث میشه که پیاده سقوط کنه. شاه به خونه G3 میاد تا به این زودی ها توسط اسب تهدید نشه. حرکت دقیق اسب به خونه C4 میبایستی انجام میشد و چنانچه پیاده به خونه C بیاد، اسب نزدیک میشه از خونه E3 و در این حالت میتونه پیاده پیشرفته یا پیاده رونده سیاه به خونه H2 رو با حمله دوگانه حذف بکنه. چنانچه شاه نزدیک بشه به اسب، اسب حتما به خونه F1 میاد. بعد از شاه F2 اسب به خونه H2 و این اتفاق و این گردش ادامه پیدا میکنه تا زمانی که پیاده به خونه H2 برسه و اسب بتونه با چنگال اون پیاده رو حذف بکنه. بریم به سراغ تمرین بعدی و باز هم شمایی از این وضعیت رو با هم دیگه میبینیم. شاه سیاه به خونه D4 میره، شاه C6، شاه E5 و ملاحظه میفرمایید شاه سیاه از سمت خونه F4 به اسب نزدیک شده. خب گفتیم اسب در حقیقت باید بتونه پیاده رو مسدود بکنه، ولی در این وضعیت اتفاق جالبی افتاده. شاه سفید خودش رو به موقع به خونه E3 رسون و اسبش رو قربانی کرد. با توجه به اینکه سیاه میتونه اسب رو بزنه، بازی مساوی هست چون شاه سفید به خونه F2 میاد و بازی رو پات میکنه. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت.
با سیاه هست. ببینیم در این وضعیت چه اتفاقی افتاده. سیاه پیاده خودش رو به خونه B3 روند. اسب در برابر پیاده ستون اسب رو داریم با هم دیگه میبینیم. خب پیاده ستون اسب هم کنار یا چسبیده به لبه صفحه هست، به همین دلیل تا حدودی مشکل ایجاد میکنه برای اسب مدافع. خب برای رسیدن به مساوی خانه ترفیع پیاده حریف در حقیقت باید کنترل بشه توسط اسب. اگر این اتفاق نیفته بازی با شکست مواجه میشه. اسب به خونه B6 میاد. خب ملاحظه میفهمید که پیاده نمیتونه حرکت کنه چون از C4 حمله دوگانه‌ای میخوره. شاه به خونه D3 میاد، اسب به خونه A4 و پیاده رو کنترل کرده. رانش پیاده کنترل شده. شاه C4، اسب B2، شاه C3، اسب A4 و این اتفاق چرخشی ملاحظه میفرمایید که میفته پشت سر هم و نتیجه مساوی هست. میریم به سراغ مثال دیگری از پیاده ستون اسب. نوبت حرکت با سفید هست. سفید حرکت دقیق و صحیح اسب D6 رو انجام میده. ملاحظه میفرمایید گفتیم که اسب باید از پشت سر برای کنترل پیاده نزدیک بشه. خب تو این حالت هم میبینیم که اسب از خونه A3 خانه ترفیع پیاده رو کنترل کرده و چنانچه شاه نزدیک بشه حرکت های چرخشی از طرف اسب سفید رو شاهد هستیم و نتیجه چیزی نیست غیر از تساوی. خب میرسیم به یک تمرین بسیار بسیار جالب. تنها در صورتی که دارنده پیاده بتونه اسب رو از پیاده دور بکنه میتونه برنده بازی باشه. در این مثال تماشایی شاه سفید فقط یک حرکت داره تا بتونه برد رو برای خودش ایجاد بکنه و اون حرکتی نیست جز شاه به خونه B8. شاه B8 سفید قصد کنترل خونه C7 و جلوگیری از نزدیک شدن اسب رو داره. چنانچه اسب از خونه D7 کیش بده، شاه سفید باز هم باید حرکت دقیقی رو انجام بده و اون حرکت دقیق تنها حرکت شاه به خونه C8 هست و نه شاه به خونه C7. شاه به خونه C7 حرکت اشتباهی هست. اسب C5 و چنانچه پیاده به خونه ترفیع برسه از خونه A6 چنگال میخوره. خب با هم دیگه حرکت صحیح رو ببینیم. شاه C8، اسب B6 و شاه به خونه D8 میاد. ملاحظه میفرمایید در این تمرین اسب نتونست به پیاده نزدیک بشه. مثال بسیار زیبایی بود. بریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. پیاده به سمت خونه G1 در حال پیشروی و حرکت هست. در آخر بازی اسب در برابر پیاده مرکزی یه نکته هست که باید خدمت شما عزیزان بگم. به طور معمول اگر اسب خونه ترفیع پیاده رو از عرض دوم کنترل بکنه وضعیت مساوی هست. پس اگر پیاده های مرکزی داشتید، اسب اگر بتونه از عرض دوم ترفیع پیاده رو کنترل بکنه بازی مساوی هست. خب بریم در این مثال ببینیم چه اتفاقی افتاده. اسب D6 پیاده حرکت میکنه به G3. شاه میاد به خونه F8 یک حرکت دقیق پیاده G2. اسب F7 کیش. شاه مجبور هست به خونه H7 بیاد. اسب کیش و اسب خودش رو رسوند به خونه F3. در یک حرکت محاسباتی دقیق خونه ترفیع پیاده کنترل شده و نتیجه بازی مساوی هست. استثناهای خیلی جالبی رو امروز داریم با همدیگه میبینیم. نوبت حرکت با سیاه هست. ببینیم در این بازی چه اتفاقی افتاده. بهترین روش برای دفاع از پیاده توسط اسب حمایت اون از پشت سر هست. با همدیگه ببینیم یک حرکت جالب. اسب E4 اجازه نمیده که شاه سیاه نزدیک بشه به پیاده. خب اسب از خونه E4
محافظت کرد از پیاده. شاه سیاه میخواد از مسیر E6 F7 نزدیک به پیاده بشه. ملاحظه میفرمایید اسب سیاه هم در دام افتاده، با حرکت شاه G1 سقوط خواهد کرد، چنانچه شاه به خونه J7 بیاد اسب زده میشه و با تئوری ما جور در میاد حرکت اسب G3. اسب از پشت سر از پیاده رونده حمایت میکنه و شاه حرکت میکنه به همراه پیاده رونده و برد از آن سفید هست. بریم به سراغ تمرین بعدی و ببینیم در دیاگرام بعدی چه اتفاقی قرار هست که بیفته. خب در این وضعیت نوبت حرکت با سفید هست. سفید حرکت اسب به خونه D5 رو انجام میده که چنانچه شاه به خونه D4 بیاد و پیاده C4 مورد حمله قرار بگیره، اسب بتونه از خونه B6 حمایت و پشتیبانی بکنه. چنانچه شاه به خونه C3 بیاد، شاه سفید نزدیک میشه و به موقع در حقیقت خودش رو به جریان بازی اضافه میکنه. ملاحظه میفرمایید بعد از تهدید اسب به خونه D5 میاد و وضعیت برد به نفع سفید هست. پیاده حفظ میشه و به زودی پیاده C5 سیاه سقوط و برد رو با همدیگه خواهیم دید. بریم سراغ یک تمرین دیگه. نوبت حرکت با سفید هست و سفید در این لحظه حرکت زیبای اسب D6 رو انجام میده. پیاده به خونه ترفی نزدیک میشه. اسب خودش رو دقیقاً به خونه E4 و جایی میرسونه که چنانچه پیاده به وزیر تبدیل بشه، با چنگال اسب بتونه نتیجه مساوی رو از آن خودش کنه. نوبت حرکت با سفید هست. اسب H4 و باز هم با چنگال اسب سفید تونست پیاده رونده رو حذف و نتیجه بازی رو مساوی کنه. خب بریم به سراغ این تمرین. نوبت حرکت با سفید هست. شاه به خونه D5، اسب به خونه B7 پیاده رونده، اسب به خونه A5 و اسب از هیچ سمتی نمیتونه به این پیاده نزدیک بشه. ملاحظه میفرمایید یکی از بدترین فرم هایی که اسب میتونه نسبت به پیاده و شاه قرار بگیره رو با همدیگه دیدیم که پیاده رخ چه قدرتی داره. پس درست هست که میگن پیاده رخ بزرگترین دشمن اسب به حساب میاد. بریم پوزیشن بعدی رو با هم دیگه ببینیم. اسب E2 کیش، خانه ترفی توسط عرض 2 کنترل شده. گفتیم در این وضعیت پیاده هیچ موقع به سلامت به خونه ترفی نمیرسه. پس این فرمول رو هم به خاطر بسپارید. اسب از عرض دوم خانه ترفی پیاده رو کنترل کرده. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. سیاه شاهش رو به خونه E4 میاره، شاه به خونه G3. اسب حمله میکنه به پیاده J6، چنانچه پیاده حرکت کنه چنگال اسب و نتیجه برد برای سیاه حاصل میشه. میریم سراغ تمرین بعدی. اسب به خونه C4، شاه به خونه D1 یا B1 فرقی نمیکنه، چنگال اسب و حذف پیاده. تمرین بعدی رو با هم دیگه ببینیم. نوبت حرکت با سفید هست. شاهش رو نزدیک میکنه. شاه سیاه از خونه C3، شاه C6، شاه D2، شاه D5، شاه E2. اسب به خونه H1 میاد و بلوکه میکنه پیاده رو تا شاه سفید خودش رو سعی کنه به موقع به خونه E3 برسونه. چنانچه اسب حذف بشه، شاه در زمان مناسب به خونه F2 و نتیجه بازی چیزی نیست جز تساوی. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. اسب C6، پیاده تهدید شده، رانش پیاده. اسب حمله میکنه به پیاده B3 و اسب خودش رو به موقع به خونه C4 میرسونه با تهدید پیاده. جایگیری شاه سیاه به نحوی است که چنانچه وزیر بیاد، اسب از E2، اسب از خونه D2 چنگال میزنه و پیاده یا وزیر
اومده به بازی رو حذف میکنه. بریم به سراغ تمرین بعدی. تمرین جالبی هست. نوبت حرکت با سفید. اسب به خونه H3 میاد، حرکتی جالب. پیاده در حقیقت تبدیل به اسب میشه و شاه به خونه F2. چنانچه پیاده زده بشه شاه به خونه F1 و مساوی از آن سفید هست. خب شاید این سوال در ذهن شما عزیزان به وجود بیاد که اگر پیاده وزیر میشد چه اتفاقی میافتاد؟ باز هم بازی مساوی بود و با اسب کیش، وزیر در اسب، شاه در وزیر و نتیجه بازی چیزی غیر از تساوی نیست. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. اسب نزدیک میشه، ترفیع پیاده به وزیر، اسب کیش و چنانچه شاه به خونه H7 بیاد کیش دائم از خونه F8 و G6 ادامه پیدا میکنه. مثال بعدی رو خواهیم دید. نوبت حرکت با سفید هست. اسب به خونه H5. اسب در مقابل دو پیاده قرار گرفته. ببینیم در مقابل دو پیاده چطور میتونه مقاومت کنه. خب پیاده F مجبور بود حرکت کنه به خونه F3. اسب F6 پیاده حرکت میکنه. دو پیاده به عرض سوم رسیدن. حرکت اسب E4 و بعد از رونده شدن پیاده به خونه G حرکت اسب کیش رو داریم. اسب کیش رو داریم که میتونه پیاده F3 رو به موقع بزنه و ترفیع پیاده رو کنترل بکنه. خیلی راحت سفید از این بازی مساوی به دست آورد. در شرایط ایدئالی بود. وضعیت رو ببینید. دو پیاده سیاه در عرض 4، شاه در موقعیت مناسب، شاه سیاه، و بنابراین اسب تونست به راحتی تساوی رو از این بازی به دست بیاره. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. اسب به خونه F4. شاه میاد به خونه G4. اسب از خونه E2 پیاده رو دفاع میکنه. بهترین روش دفاع از پیاده از پشت سر هست. چنانچه شاه نزدیک بشه ملاحظه میفهمید که سفید به موقع پیاده سیاه رو میزنه و پیاده خودش تبدیل به یک پیاده رونده میشه. خب دوستان عزیز، امیدوارم از این فصل بهره برده باشید، استفاده خوبی کرده باشید از آخر بازی پیاده در مقابل اسب. حتما تمرین های این فصل رو با دقت چندین بار ببینید تا در بازی های واقعی که برای شما عزیزان پیش آمد بتونید به نحو احسن اونها رو اجرا بکنید. به امید دیدار شما در فصل آینده. خدا نگهدار.